ارادت. امروز میخوایم لاین کارمون رو اجرا کنیم. اگه تو زدن لاین‌های منحنی مشکل دارید حتما این ویدیو رو تا انتها ببینید. خوش اومدید. من امید هستم اینجا کلی از صرفندهای تتو رو بهتون آموزش میدم. اگه کوچیک‌ترین علاقه به هنر تتو دارید حتما کانال منو سابسکرایب کنید. این ویدیو رو تا انتها ببینید. اگه مورد پسند بود حتما لایک کنید. قبل از شروع کار من چند تا نکته بهتون بگم بچه‌ها. استروک دستگاه من روی 3.5 هست و ولتاژ دستگاهم روی 8. زمانی هم که میخواید کار لاین کشی رو اجرا کنید سعی کنید دستگاه رو صاف بگیرید و سوزن با پوست تو زاویه 90 درجه قرار بگیره. بچه‌ها سعی کنید که فشار دستتون پایین باشه و زمانی که کار لاین کشی رو اجرا میکنید سرعت دستتون هم پایین باشه. تون نکشید لاینتون رو. با سرعت خیلی پایین کار کنید که تمام پوستتون رنگ بگیره. زمان لاین کشی سعی کنید از مچ دستتون کمک بگیرید و مچ دستتون رو آروم کنید و حرکت بدید.
میکشید سرعت دست و فشار دستتون پایین باشه تا پوست آسیب نبینه و راحت‌تر رنگ بگیره.
بچه حتما پوست رو چرب کنید زمانی که میخواید سوزن بزنید به پوست. روی بدن با کرم هینکار، روی پوست مصنوعی با وازلین. این کار باعث میشه هم راحت‌تر رنگ بگیره پوستتون و هم رنگ اضافه راحت‌تر بتونید پاکش کنید. کار امروزمون هم تموم شد. امیدوارم براتون مفید بوده باشه. اگه از سبک آموزش‌های من خوشتون میاد ممنون میشم کانال رو سابسکرایب کنید، این ویدیو رو لایک کنید. در آخر 2 تا ویدیو از کانال خودم رو بهتون پیشنهاد میدم، اگه دوست داشتید یکیشو انتخاب کنید ببینید. مخلص همتونم. یا حق.